مالک یا مستاجر؟ هزینه ها با کیه؟ تعمیرات اساسی مانند لوله کشی اصلی، پشت و بام، آسانسور با مالکه. تعمیرات جزئی مانند تعویض لامپ و شیرالات و کلیل و پریز با مستاجره. تعویض یا نوسازی تجهیزات اصلی مانند موتورخوره و پمپ با مالک. هزینه و نگهداری روزمره مثل نظافت و شارژ ساختمون با مستاجره. تجربه ما نزدیک به 1 قرن سابقه است. برای مشاوره با ما در تماس باشید. هزینه‌های سرمایه‌ای مانند بازسازی یا تغییر ساختاری با مالک. تعمیر یا نوسازی تجهیزات با مالک. پرداخت هزینه پسماند و شهرداری با مستاجر. به صورت خلاصه بگم تعمیرات اساسی با مالک، هزینه‌های جاری هم با مستاجره. ما مسکن بامای شهر زیبا هستیم.